هیئتی ها میروند، چقدر شما امام حسین علیه السلام را بدنام میکنید. درسته؟ به نام امام حسین علیه السلام هیئت درست میکنید، سینه زنها. بعد این سینه زنها را پول بده. بله، اون هم که این سینه زنها هم که خیلی از اینا بی‌نماز و لات و بی معرفتن، یک مقدار به اونا کمک بکنید. این مثلا یک مقدارشان هم که معتاد به حشیش و معتاد به مواد مخدر، مواد به اینا بده و اینها را پست بده، مقام بده، تشویق بکن که برو شما را از اسلام دفاع بکنید، از امام حسین علیه السلام دفاع بکنید. اونجا برید فلان جا تظاهراتچی ها را کتک بزنید. وقتی که شما اونجا میرید تظاهراتچی ها را کتک میزنید، با به اسم هیئت، به اسم امام حسین علیه السلام، بله، شما چقدر چی چهره ای از آیا امام حسین علیه السلام همین رو گفته که عزاداران من مثلا برن دیگر شیعیان را کتک بزنن؟ در کجا اهل بیت علیهم السلام این را گفته؟